به نام خالق هستی، ناخودآگاه جمعی و کهن الگوها، فصل دوم، پارت 1. قبل از اینکه خواندن کتاب را آغاز کنم، از شما دوستان عزیزم میخوام نظرات سازنده خودتون رو در خصوص این کتاب با من به اشتراک بذارید و برای انرژی بیشتر من کانال ما رو سابسکرایب و ما رو لایک کنید. جنبه‌های روانشناسانه کهن الگوی مادر درباره مفهوم کهن الگو. مفهوم مادر اعظم به زمینه مذاهب تطبیقی تعلق دارد و انواع متنوعی از مادر الهه ها را در بر می‌گیرد. این مفهوم در نگاه اول در حیطه روانشناسی قرار نمی‌گیرد، چون به ندرت در عمل با چنین تصویری از مادر اعظم مواجه می‌شویم و چنین اتفاقی فقط در شرایط خاصی روی می‌دهد. این نماد مشخصاً از کهن الگوی مادر گرفته شده است. اگر بخواهیم پس زمینه تصویر مادر اعظم را از دیدگاه روانشناسی بررسی کنیم، از آنجا که کهن الگوی مادر مفهوم گسترده تری است، باید اساس بحث ما بر مبنای این کهن الگو باشد. با وجود آنکه بحثی طولانی درباره مفهوم یک کهن الگو در یک مرحله ضرورت ندارد، بیان چند نکته کلی در این باره ضروری است و ما را از موضوع اصلی دور نمی کند. در زمانهای قدیم علیرغم نظریات مخالف ارسطو و تأثیر آنها و درک نظریات افلاطون درباره مثل به عنوان پدیده‌ای برتر که پیش از همه پدیده ها به وجود آمده است کار سختی نبود، با وجود آنکه کهن الگو مفهوم مدرنی به نظر می رسد. در حقیقت پیش از زمان آگوستین هم مورد استفاده قرار می گرفت و با مفهوم موصول در نظریه افلاطون مترادف بود، هنگامی که احتمالاً به قرون سوم تعلق دارد. خداوند را به عنوان نور کهن الگویی توصیف کرد. این ایده را تشریح می کرد که خدا شکل اولیه نور است، یعنی خداوند قبل از اینکه پدیده نور وجود داشته باشد و از آن برتر است. اگر فیلسوف بودم باید نظریه افلاطونی را ادامه می دادم و می گفتم جایی در مکانی فراتر از آسمانها اصلی یا تصویری ازلی از مادر وجود دارد که پیش از همه پدیده هایی که عنصر مادرانه در معنای گسترده کلمه در آنها متجلی می شود وجود داشته و از همه آنها برتر است. اما من یک محقق تجربی هستم، نه فیلسوف. نمیتوانم به خودم اجازه بدهم و فرض کنم که طبیعت مخصوص من و طرز فکرم درباره مشکلات روشنفکرانه ارزش جهانی دارد. واضح است که این نوع تصورات فقط از یک فیلسوف برمی آید که همیشه فکر می کند تمایلات و طرز فکرش جهانی است و این حقیقت را تشخیص نمی دهد که معادلات شخصیش فلسفه اش را می سازد. به عنوان محقق تجربی باید خاطر نشان کنم که تمایلی وجود دارد که ایده ها را موجوداتی واقعی می داند و نه چیز دیگری. ممکن است بگوییم کاملا اتفاقی است که در 200 سال گذشته در دوره زندگی کرده ایم که این فرض که افکار انسان ها سطحی هستند یا حتی ایده ها صریح نیستند رواج نداشته است. هر کس که مثل افلاطون فکر کند باید بهای این اشتباه تاریخیش را با مشاهده اصل فراآسمانی یعنی متافیزیکی، ایده‌ای که به قلمرو غیر قابل بررسی ایمان و خرافات محول شده یا از روی خیرخواهی به شاعران سپرده شده بپردازد
یک بار دیگر در اختلاف طولانی مدت بر سر موضوعات جهانی دیدگاه نومینالیستی بر دیدگاه رئالیستی غلبه کرد و موسول تبدیل به نجوایی کوتاه شد. این تغییر با پیشرفت قابل توجه تجربه گرایی همراه گردید و یا شاید در حقیقت دلیل اصلی پیدایش آن هم همین بود که فوایدش برای هوش انسان بسیار مشخص است. از آن به بعد موسول دیگر چیزی که اولویت داشته باشد نیست، بلکه در درجه دوم قرار می گیرد. طبیعتاً نومینالیسم جدید ادعای ارزشمند جهانی دارد، علی‌رغم این حقیقت که این دیدگاه هم بر اساس نظریه‌ای محدود و تعریف شده که رنگ و بوی خلقیات دارد بنا نهاده شده است. نظریه مذکور چنین است: ما هر چیزی را که از بیرون دریافت می کنیم و می توانیم آن را تایید کنیم می پذیریم. مورد ایدئال تایید شدن به وسیله تجربه است. نقص این نظریه به این شکل است: ما هر چیزی را که از درون دریافت کنیم و نتوانیم آن را تایید کنیم میپذیریم. ناامیدی در این قضیه کاملا مشهود است. فلسفه طبیعی یونان با توجیهی که به موضوع دارد در کنار استدلال ارسطویی پیروزی دیرهنگام اما همه جانبه‌ای بر افلاطون به دست آورد. با این وجود هر پیروزی امکان شکست در آینده را در خود دارد. در روزگار ما نشانه‌های تغییر طرز فکر شدیداً افزایش یافته است. اینکه فرضیه کانت درباره دسته‌ها بیش از هر چیز دیگری هر تلاشی را برای احیای متافیزیک به معنای قدیمی کلمه از بین میبرد و در همان حال راه را برای تولد دوباره روحیه افلاطونی هموار می کند. اهمیت زیادی دارد، اما اینکه هیچ نوع متافیزیکی نمی تواند منطق انسان را ارتقا دهد درست باشد. اینکه هیچ دانش تجربی نیست که به وسیله ساختار اولیه شناخت محدود نشده باشد هم صحت دارد. حدود 1.5 قرن از پیدایش نقد منطق مطلق می‌گذرد و کم کم همه قانع شدند که فکر کردن، فهمیدن و دلیل آوردن را نمی‌توان به عنوان پروسه‌های مستقلی در نظر گرفت که فقط تابع قوانین ابدی منطق هستند، بلکه آنها نقش‌های روانی است که با شخصیت همکاری می کند و تحت تاثیر آن قرار دارند. ما دیگر نمی پرسیم که آیا این چیز یا آن چیز دیده شده، شنیده شده، به کار برده شده، وزن شده، حساب شده یا به آن فکر شده تا منطقی بودنش اثبات شود. در عوض می پرسیم چه کسی آن را دیده، شنیده یا به آن فکر کرده است. این طرز فکر انتقادی که با معادله شخصی در مشاهدات و اندازه‌گیری پروسه‌های کوچک آغاز شده، اکنون تا جایی پیش رفته که روانشناسی تجربی را به وجود آورده است، به طوری که در دوران پیش از ما چنین چیزی شناخته شده نبود. امروزه قانع شده ایم که در همه زمینه‌های دانش قضایای اثبات شده روانشناسی وجود دارد که تأثیر تعیین کننده‌ای بر انتخاب مواد، روش تحقیق، ماهیت نتیجه گیری و شکل دهی به نظریه ها و فرضیه ها دارد. حتی به این باور رسیده ایم که شخصیت کانت عامل بسیار تأثیرگذاری در نقد منطق مطلق است. نه تنها فیلسوفان ما، بلکه ترجیح و اولویت‌های فلسفیمان و حتی آنچه که تمایل داریم بهترین حقیقت‌ها بنامیم، گرچه به طور خطرناکی توسعه تشخیص فرضیات شخصی دست کم گرفته نشده باشند. حداقل تحت تاثیر این امر قرار گرفتند. ما فریاد میزنیم که آزادی خلاقانه از ما گرفته شده است. چه؟ آیا ممکن است کسی فقط درباره خودش فکر کند، حرف بزند
یا هرچه می‌خواهد بکند؟ با توجه به این فکر که ما دوباره اغراق نمی کنیم و بنابراین قربانی روانشناسی بی حد و مرز شده ایم، به نظر من دیدگاه انتقادی که در اینجا مطرح شد غیر قابل اجتناب است. این دیدگاه اساس، اصل و روش روانشناسی مدرن را تشکیل می دهد. در همه فعالیت‌های انسان‌ها عامل اولیه وجود دارد که ساختار ذاتی، نیمه آگاه و ناخودآگاه فردی روان انسان را تشکیل می دهد. مثلا روان نیمه آگاه نوزادی که تازه متولد شده ظرفی خالی نیست که تحت شرایط مناسب همه چیز در آن ریخته شود. برعکس روان انسان واحدی بسیار پیچیده، تعریف شده و شخصی است که چون نمیتوانیم دقیقاً آن را ببینیم در نظرمان نامعین، غیر مشخص است. اما در همان لحظه ای که اولین نشانه های قابل مشاهده زندگی روانی شروع به خودنمایی می کند، انسان باید کور باشد تا نتواند مشخصه های منحصر به فرد آن، یعنی شخصیت بیمانندی را که در پشت آن وجود دارد تشخیص دهد. به سختی میتوان فرض کرد که همه این جزئیات درست در همان لحظه ای که آشکار شده اند به وجود آمده باشند، هنگامی که موضوع تمایلات ناسالمی باشد که در والدین هم وجود داشته. استنباط می نماییم که انتقال ارثی از طریق بخشی از نطفه که قابلیت توارث داشته روی داده است. همانطور که وجود بیماری سر را در کودکی که مادرش دچار این بیماری بوده غیر منتظره نمی‌دانیم، در اینجا نیز به وسیله وراثت موهبت‌ها و استعدادهایی را که می‌تواند در کل یک نسل یافت توضیح داده ایم. به همین روش میتوان اعمال غریزی پیچیده در حیواناتی را که هرگز پدر مادرشان را ندیده اند و بنابراین احتمالاً نتوانستند توسط آنها آموزش ببینند را تعیین کرد. امروزه باید با این فرضیه شروع کنیم. تا جایی که پای تمایلات قبلی در میان است، تفاوت زیادی میان انسان و موجودات دیگر وجود ندارد. مانند همه حیوانات، انسان از هوشی علمی برخوردار است که در میان هم نوعانش پرورش یافته و در بررسی‌های دقیق‌تر مشخصه‌های خاصی دارد که در اجداد خانواده هم وجود داشته است. ما کوچکترین دلیلی در دست نداریم تا فرض کنیم فعالیت‌ها یا نقش‌های انسانی خاصی وجود دارد که می‌توان آنها را از این قانون مستثنا کرد. ما نمی‌توانیم بفهمیم که تمایلات یا استعدادهایی که اعمال غریزی را در حیوانات به وجود می‌آورند چه هستند. ما نمی‌توانیم بفهمیم که تمایلات یا استعدادهایی که اعمال غریزی را در حیوانات به وجود می‌آورند چه هستند. همچنین برای ما غیر ممکن است بفهمیم که ماهیت تمایلات روانی نیمه آگاهی که به کودک امکان می‌دهند رفتارهای انسانی داشته باشد چه هستند. ما فقط می‌توانیم فرض کنیم که رفتارهای او از الگوهای کارکرد حاصل شده است که من آنها را به معنای پنداره توصیف کردم. کلمه پنداره نه تنها شکل فعالیتی را که در جریان است شرح می‌دهد، بلکه به موقعیتی که موجب انجام گرفتن فعالیتی شده نیز می‌پردازد. این پنداره ها تصاویری ازلی هستند، چون به همه انواع تعلق دارند و اگر از جایی سرچشمه گرفته‌اند، منبع آنها باید دست کم با آغاز انواع تلاقی داشته باشند. آنها ویژگی‌های انسانی، بشر و قالب خاص فعالیت‌های انسان هستند. این قالب خاص وراثت نام دارد و در بخشی از نطفه که عامل انتقال توارث است یافت می‌شوند.
این ایده که این قالب از طریق وراثت منتقل نمی شود و در هر کودکی دوباره متولد می شود، به اندازه این باور اولیه که خورشیدی که امروز طلوع می کند با خورشیدی که دیروز غروب کرد تفاوت دارد نامعقول است. از آنجا که همه موضوعات روانی شکل عملی دارند، این امر باید در مورد کارهای فردی، به ویژه آن دسته از کارکردها که مستقیما از تمایلات نیمه آگاه سرچشمه میگیرند نیز صدق کند. مهمترین این کارکردها تخیل خلاق است. در محصولات خیال پنداره‌های ازلی آشکار شده‌اند و کاربرد خاص کهن الگو نیز در اینجا مشخص می شود. بدون ادعا من نخستین کسی هستم که این حقیقت را خاطر نشان می کنم. افتخار این موضوع به افلاطون می رسد، اولین محقق در زمینه نژاد شناسی که توجه همه را به رویداد گسترده ایده های اولیه خاصی جلب کرد. آدولف باستین بود. دو محقق دیگر به نامهای هوبرت و ماس که از پیروان دیرک هام بودند درباره دسته‌بندی های تخیل صحبت کردند. هرمان یوسنر نیز برای نخستین بار کارکرد ناخودآگاه را تحت عنوان تفکر ناخودآگاه تشخیص داد و نقش مهمی در این مبحث ایفا کرد. اگر من هم نقشی در این کشف‌ها داشته باشم، این نقش شامل نشان دادن این امر است که کهن الگوها فقط از طریق سنت، زبان و مهاجرت منتقل نمی شوند، بلکه به طور لحظه‌ای در هر زمان و مکانی بدون توجه به تأثیرات خارجی مجدداً احیا می شوند. البته نباید دخالت‌های دور از ذهن گفته فوق را نادیده بگیریم، چون به این معناست که کهن الگوها در همه قالب‌های روانی ناخودآگاه که تمایلاتی زنده و فعال هستند یا در مثل افلاطونی حضور دارند، به طور دائم بر احساسات، اندیشه‌ها و اعمال ما نیز تأثیر می‌گذارند. من بارها و بارها با این تصور اشتباه روبرو شدم که کهن الگو با توجه به محتوایش مشخص می شود. به عبارت دیگر، کهن الگو نوعی ایده ناخودآگاه است. اگر چنین اصطلاحی پذیرفتنی باشد، لازم است بار دیگر خاطر نشان کنم که کهن الگوها با توجه به محتویاتشان تعریف نمی شوند، بلکه با توجه به قالبشان آن هم تا اندازه محدودی مشخص می شوند. تصویر ازلی فقط هنگامی با توجه به محتویاتش تعیین می شود که خودآگاه شده باشد و بنابراین سرشار از مصالح حاصل از تجربه آگاهانه باشد. با این وجود، همانطور که در جای دیگری توضیح دادم، قالب آن را می توان با سیستم محوری کریستال مقایسه کرد که ساختار کریستالی را در مایع مادر ایجاد می کند، اگرچه خودش وجودی مادی ندارد. کریستال بر مبنای روش خاص متراکم شدن یونها و مولکولها شکل می گیرد. کهن الگو به خودی خود خالی و کاملا صوری است و چیزی جز تکولیت پرومنت دی، یعنی امکان به نمایش در آمدن نیست که به آن اولویت داده شده است. این نمودها خودشان ارثی نیستند و فقط قالبند و از این نظر کاملا به غرایز شباهت دارند که فقط به وسیله فرمشان مشخص می شوند. تا زمانی که غرایز خود را به صورت عینی نشان ندهند، وجود آنها هم بیشتر از وجود کهن الگوها قابل اثبات نیست. با توجه به معین بودن چارچوب، مقایسه‌ای که با کریستال انجام شد تا حدی مؤثر است، چون سیستم محوری فقط ساختار برجسته را نشان می‌دهد و قاب عینی کریستال
تک را نشان نمی دهد. کریستال ممکن است کوچک یا بزرگ باشد و به دلیل اندازه متفاوت سطحش یا به دلیل پرورش دو کریستال با یکدیگر انواع بی‌نهایت متفاوتی را دارا باشد. تنها چیزی که ثابت می نماید همان سیستم محوری یا تناسب هندسی یک نواخت آن است. این امر در مورد کهن الگو هم صدق می کند. می توان سرچشمه اش نامید و برایش اساس معنایی تعریف کرد، اما فقط سرچشمه و نه نمودهای عینیش را. به همین ترتیب حضور خاص تصویر مادر در هر زمان خاص را نمیتوان فقط از کهن الگوی مادر اثبات کرد، چون این تصویر به عوامل بیشمار دیگری هم بستگی دارد. 1. کهن الگوی مادر. مانند همه کهن الگوها، کهن الگوی مادر نیز جنبه‌های بسیار گوناگونی دارد. من در اینجا فقط برخی از ویژگی ها اشاره می کنم. مادر و مادر بزرگ، نامادری و مادر همسر هر کس بیشتر اهمیت را دارند. در درجه بعدی هر زن دیگری قرار دارد که فرد با او رابطه برقرار می کند. مثلا پرستار یا مدیر یا شاید یکی از جده های دور. در رده بعد کسانی قرار دارند که می توان آنها را به صورت مجازی مادر دانست. الهه ها و به ویژه ایزد بانو، باکره مقدس و صوفیا در این دسته قرار می گیرند. در اسطوره شناسی انواع زیادی از کهن الگوی مادر مشاهده می شود، مثل مادری که در اسطوره دمیتروکور به صورت دوشیزه‌ای نمایان می شود، یا مادری که در اسطوره سیبل آتیس معشوقه‌ای نیز هست. نمادهای دیگر مادر به طور مجازی در چیزهایی حضور دارد که نشان دهنده هدف کوشش برای دستیابی به رستگاری، مانند بهشت، قلمرو الهی و اورشلیم آسمانی است. بسیاری از چیزهایی که تعلق خاطر به وجود می آورند یا هیبت دارند، مثل کلیسا، دانشگاه، شهر یا کشور، آسمان، زمین، جنگل‌ها، دریا یا آب‌های راکد، دنیای زیر زمین و ماه، می توانند نماد مادر باشند. این کهن الگو معمولاً به چیزها و جاهای ارتباط پیدا می کند که نشان دهنده باروری و حاصلخیزی هستند. مرکز وفور نعمت، مزرعه شخم زده شده، باغ. این نماد می تواند به صخره، غار، درخت، چشمه، چاه عمیق یا مجراهای گوناگون مانند حوض غسل تعمید یا گلهای ظرف مانند مثل گلهای سرخ یا نیلوفر آبی ارتباط پیدا کند. به دلیل اینکه این کهن الگو حس حمایت را در خود دارد، حلقه جادویی یا ماندالا نیز میتواند نوعی کهن الگوی مادر باشد. اشیاء توخالی مانند اجاق و ظروف آشپزی و البته رحم و هر چیزی شبیه به آن به کهن الگوی مادر ارتباط دارد. بسیاری از حیوانات مانند گاو، خرگوش و حیوانات مفید نیز به این فهرست اضافه می شوند. همه این سمبل ها می توانند معنای مثبت و موافق با معنای منفی و شیطانی داشته باشند. الهه های سرنوشت مویرا، گرای، نومس هر دو جنبه را دارند. نمادهای شیطانی در زن جادوگر، اژدها یا هر حیوانی که قابلیت بلعیدن و در هم پیچیدن را دارد، مثل یک ماهی بزرگ یا مار، قبر، موجود گوشتخوار، آب عمیق، مرگ، کابوس‌ها و شیاطین. امپوسا، لیلیس و غیره متجلی می شوند. البته این توضیحات کامل نیست و فقط مهمترین ویژگی های کهن الگوی مادر را تعیین می کند. خصوصیت هایی که به این کهن الگو متصلند، نگرانی مادرانه و همدردی قدرت جادویی مؤنث، خرد
و تعالی روحی که موجب ارتقاء سطح منطق می شود. هر غریزه یا تمایل مفید هر چیزی که خوش‌یمن است، هر چیزی که تسلی می بخشد و حمایت می کند و موجب رشد و باروری می شود هستند. جایگاه دگرگونی جادویی و تولد دوباره در کنار دنیای زیر زمین و ساکنانش به وسیله مادر سرپرستی می شود. اگر به جنبه منفی موضوع توجه کنیم، کهن الگوی مادر ممکن است نشان دهنده هر چیز اسرارآمیز مخفیانه و تاریک باشد. مغاک، دنیای مردگان، هر چیزی که میبلعد، فریب میدهد و مسموم میکند یا مثل سرنوشت وحشت‌آور و غیر قابل اجتناب است. همه این ویژگی های کهن الگوی مادر کاملا در کتابم به عنوان نمادهای دگرگونی ثبت شده است. در آن کتاب من این ویژگی های دوگانه را تحت عنوان مادر دوست داشتنی و وحشتناک دسته‌بندی کردم. شاید آشناترین مثال تاریخی سرشت دوگانه مادر برای ما مریم باکره باشد که نه تنها مادر عیسی است، بلکه بر مبنای تمثیل‌های قرون وسطی صلیب او هم هست. در هند مادر دوست داشتنی و وحشتناک کایلی دو چهره است. فلسفه سانکیا کهن الگوی مادر را به عنوان مفهوم پراکتیک ماده توصیف کرده و سه گونیوس یا ویژگی اصلی برای آنها قائل شده است. ساتیف، تاماس، آراژاس، خوبی، نفسانیات، تاریکی. مادر سه جنبه ضروری دارد: خوبی، تسلی دهنده و نیرو بخش، احساساتی بودن زیاد و عمیق بودن مثل رودخانه. ویژگی خاص اسطوره فلسفی که پراکرتی را در حال رقصیدن در برابر پروشان نشان می‌دهد تا او را به یاد دانش موشکافانه بیندازد، به کهن الگوی مادر تعلق ندارد و در حقیقت متعلق به کهن الگوی انیماست که همیشه در نگاه اول در روانشناسی انسان با تصویر مادر آمیخته می شود. اگرچه تصویر مادر آنطور که در داستان‌های عامیانه تشریح می شود کم و بیش جهانی است، ولی این تصور در روان فرد کاملاً تغییر می کند. درمانگر هنگام روبرو شدن با بیماران از همان ابتدا تحت تاثیر اهمیت مادر قرار می گیرد. شخصیت مادر در همه روانشناسی‌های فردی بسیار برجسته است و همانطور که می‌دانیم حتی در نظریه‌ها نیز هرگز از آن فراتر نمی‌رود و به سایر عوامل پدید آورنده علت و معلول نمی‌پردازد. دیدگاه من با سایر نظریه‌های موجود در زمینه رواندرمانی تفاوت دارد، چون من برای مادر واقعی بیمار اهمیت آسیب شناسانه محدودی قائلم. من باور دارم همه تأثیراتی که بنابر روایات ادبیات بر کودکان اعمال می شود فقط از سوی مادر نیست، بلکه از سوی کهن الگویی است که روی مادر فرافکن شده است و به او پیشینه‌ای کهن الگویی می‌دهد و او را سرشار از اقتدار و نیروی اسرارآمیز می‌کند. تأثیرات علت و معلولی و آسیب شناسی به وجود آمده توسط مادر باید به دو گروه تقسیم شوند. یک، گروهی که با خصیصه‌های فردی یا طرز فکر واقعی مادر ارتباط دارند. دو، گروهی با ویژگی‌های ظاهری مادرانه که واقعیت را کم و بیش با فرافکنی‌های خیالی یا همان کهن الگویی از سوی کودک ترکیب می‌کند. فروید مشاهده کرده بود که مبحث علت و معلول در مورد بیماران روان نژند، برخلاف آنچه در ابتدا می‌پنداشت، ریشه در تأثیرات آسیب شناسی ندارد، بلکه دلیل اصلی آن حالت خاصی از پیشرفت خیالات کودکانه است. این نکته به معنای انکار آن نیست
که میتوان این پیشرفت را نتیجه تأثیرات مخرب مادر بر کودک دانست. من برای خود این قانون را وضع کردم که برای پیدا کردن دلیل اختلالات روانی در دوران کودکی اول مادر را بررسی کنم، چون بر مبنای تجربیاتم می‌دانم که احتمال اینکه کودک به طور طبیعی رشد کند و دچار اختلال روانی نشود بیشتر است و اینکه در اکثریت قریب به اتفاق بیماران دلایل اصلی اختلالات را می‌توان در والدین به خصوص در مادر جستجو کرد. محتویات خیالات غیرعادی را فقط تا حدی میتوان به مادر واقعی نسبت داد، چون معمولاً در آنها تلمیحاتی واضح و غیر قابل اشتباه وجود دارد که ممکن نیست به انسان اشاره داشته باشند. این امر به ویژه وقتی پای عوامل اسطوره‌ای مشخصی در میان باشد صحت دارند. به عنوان مثال، وقتی که در موارد بسیاری از ترس‌های دوران کودکی مادر ممکن است به شکل حیوان وحشی، جادوگر، روح، دیو، موجودی دوجنسی و مانند آن ظاهر گردد، با این وجود باید به خاطر داشته باشیم که این گونه خیالات همیشه هم منبع اسطوره‌ای ندارند و حتی اگر هم داشته باشند ممکن است همیشه ریشه در کهن الگوی ناخودآگاه نداشته باشند و با توجه به داستان‌های پریان یا گفته‌ای تصادفی شکل گرفته باشند. بنابراین در هر موردی باید به اندازه کافی تحقیق شود و بنا به دلایل علمی چنین تحقیقی در رابطه کودکان هم باید مثل بزرگسالان انجام شود، چون آنها تقریباً همیشه در طول دوران خیالاتشان را به درمانگر منتقل می کنند، یا اگر بخواهیم دقیق تر بگوییم خیالات آنها به طور اتوماتیک روی درمانگر فرافکن می شود. در پایان از شما دوستان عزیزم می خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.